زندگی نامه ایلان ماسک، ابداع کننده سیستم پرداخت اینترنتی پیپال، مؤسس اولین کارخانه خودروهای الکتریک تسلا موتورز و مؤسس اولین شرکت ترابری فضایی اسپیس ایکس. ایلان ماسک یکی از کساییه که دنیا رو به نحو تحیرآوری تغییر داده. ایلان ماسک الان فقط 46 سالشه، اما دنیای قبل از ماسک با دنیای بعد از ایلان ماسک خیلی فرق داره و این تفاوت‌ها نتیجه شجاعت و مهارت ماسک برای دست پیدا کردن به رویاهای بشره. از جمله نوآوری‌های ایلان سیستم پرداخت اینترنتی پیپال بوده. ایلان همینطور مؤسس کارخانه خودروهای الکتریکی تسلا موتورز و اولین شرکت ترابری فضایی یعنی اسپیس ایکس. ایلان ماسک متولد آفریقای جنوبیه. در دوران نوجوانی متوجه شد که زادگاهش برای رویاهاش خیلی کوچیکه. بنابراین برای تحصیل راهی کانادا سرزمین مادری شد و سرانجام برای کار و تکمیل تحصیلات به ایالات متحده نقل مکان کرد. اولین تغییری که ماسک در دنیا ایجاد کرد، ایده پرداخت اینترنتی پیپال بود. این سامانه اینترنتی اتفاق بزرگی در زندگی ایلان ماسک بود و داراییش رو به سرعت افزایش داد. ایده دوم ایلان ماسک اولین کارخانه تولید خودروهای الکتریکی دنیا به نام تسلا بود. وقتی تسلا وارد بازار شد، خیلی ها منتظر بودن ورشکستگیش رو ببینن. اما تحولی که تسلا در صنعت خودرو ایجاد کرده بود، قدرتمندتر از این حرفا بود. وقتی ماسک از تأسیس اولین شرکت ترابری فضایی حرف میزد، خیلی‌ها به حرفاش میخندیدند. اما در کمال تعجب ماسک قراردادی 12 میلیارد دلاری با ناسا بست تا شهامتش رو در ورود به راهی نشون بده که حتی خیلی از دولت‌ها هم جرأتش رو ندارن. البته نباید از نقش حمایت‌های سایرین در موفقیت ماسک غافل شد. دالی سینگ یکی از بهترین این گزینه‌ها به شمار میاد. سینگ که سابقه همکاری طولانی مدتی با ایلان ماسک داره، از خاطرات مشترکشون میگه: 2 آگوست 2008 حدود 8 ماه بعد از ورود من به شرکت اسپیس ایکس، شرکت سومین پرتاب موشک فالکون 1 رو به فضا انجام داد. فالکون 1 اساساً برای بردن محموله به مدار زمین طراحی شده بود. فالکون 1 نوع اولیه فالکون 9 بوده که شرکت اسپیس ایکس در حال حاضر از این نمونه استفاده میکنه. این یک لحظه تعیین کننده برای اسپیس ایکس محسوب میشد. ایلان چند سال قبل به مطبوعات گفته بود 100 میلیون دلار سرمایه‌گذاری شخصیش توی این شرکت برای انجام 3 پرتاب آزمایشی در اختیار کارکنان قرار گرفته و اگه در پرتاب سوم فالکون موفق نمی‌شدیم، مجبور می‌شد به شکست بزرگی اعتراف کنه. اسپیس ایکس تصویر کامل پرواز مرحله اول رو به نمایش گذاشت. شرایط سختی پیش اومد و پرواز با مشکل روبرو شد، تا جایی که موشک و در واقع مأموریت رو از دست دادیم. مرحله جداسازی که رسید، فیلم ویدیویی قطع شد. بعد از تأخیر 20 ثانیه‌ای در ارسال تصاویر ویدیویی از طرف تیم کنترل مأموریت که ما برای خوراک خبری پیش بینی کرده بودیم، محرز شد که یک اشتباه بزرگ اتفاق افتاده. ایلان و چند نفر از متخصصان ارشد مأموریت را از داخل یک کانکس فرماندهی می‌کردند. همه ما از این نگران بودیم که تا چند لحظه دیگه در کانکس باز میشه و ایلان بد و بیران اصرارمون میکنه. ما تو مبهوت به هم دیگه نگاه می‌کردیم. اون شب میتونست نقشی ابدی در آینده شرکت داشته باشه و شرکت رو به سمت سقوط حرکت بده و ممکن بود هرگز نتونیم این شکست رو جبران کنیم. ایلان از کانکس بیرون اومد و شروع به صحبت کرد. دقیقاً یادم نیست چه کلماتی به کار برد، اما مفهومش این بود که ما میدونستیم که این کار سختیه و در مورد همه علوم و آزمایش‌های موشکی این اتفاقا محتمله. بعد فهرستی از کشورهای مختلف رو اسم برد که حتی در مرحله اول پرتاب و رسوندن راکت به خارج از جو موفق نبودند و گفت ما امروز یک شاهکار رو با موفقیت به انجام رسوندیم. ایلان با عقل و درایت بی‌نهایتش و سرمایه‌گذاری قابل توجه توی شرکت دراپر فیشر خودش رو برای پیامدهای احتمالی آماده کرد و با منابع مالی کافی تلاشش برای پرواز دوم شروع شد. ایلان به گروه اطمینان داد که با این سرمایه‌گذاری امنیت حداقل انجام 5 پرواز تأمین میشه. ایلان گفت که باید خودمون رو جمع و جور کنیم و ناامیدی رو از خودمون دور کنیم، چون کارهای زیادی داریم. بعد گفت من با صبر زیاد و اراده قوی میتونم 20 ساعت در روز بیدار بمونم و کار کنم. من به سهم خودم هیچ وقت تسلیم نمیشم و اگه شما با من همراه بشید پیروز میشیم. این صحنه و صحبت‌های ایلان ماسک برانگیزاننده ترین نمایش رهبر بود و در یک لحظه انرژی و فضای ساختمون از حالت یأس و ناامیدی به سمت یک اراده جمعی حرکت کرد و کارکنان به جای نگاه به گذشته تمام تمرکزشون رو روی آینده معطوف کردند.
این تغییر در تک تک 300 نفر کارمند و در عرض کمتر از 5 ثانیه اتفاق افتاد. خیلی دوست داشتم فیلمی از این تغییر 5 ثانیه‌ای برای تجزیه و تحلیل تغییراتی که در زبان بدن افراد اتفاق افتاد داشته باشم. این 5 ثانیه یک تجربه قدرتمند و باور نکردنی بود. اون چیزی که در اون روزها و هفته‌های بعد از اون شب اتفاق افتاد بیشتر شبیه به یه معجزه بود. در عرض کمتر از چند ساعت تیم اسپیس ایکس دلیل احتمالی شکست آزمایش رو کشف کردند. معمولاً تو شغل ما چرخش از حالت شکست و تحقیق برای پیدا کردن علت شکست از 1 هفته تا چند ماه زمان بره. 6 آگوست نتایج تحقیق رو اعلام کردیم و حقیقت رو به طور کاملا شفاف به حامیان و مشتریان خودمون گفتیم تا مطمئن بشن میتونن بهمون اعتماد کنن. 7 هفته بعد از اون اتفاق اول یه راکت دیگر رو ساختیم و دوباره آماده پرتاب کردیم. هیچ کس نمیتونه این کار رو با منابع مالی و پرسنل نامحدود در کمتر از 6 ماه انجام بده. اما اسپیس ایکس این کار رو با حدود 400 پرسنل و منابع مالی محدود در کمتر از 7 هفته به انجام رسوند. شرکت 28 سپتامبر 2008 موفق شد فالکون 1 را از جنوب اقیانوس آرام با موفقیت 100% پرتاب کنه. این راکت یک دستاورد حماسی و حرکتی بود که قبل از این فقط توسط 6 دولت از مقتدرترین کشورها در تاریخ جهان انجام شده بود. بنابراین برای کسانی که از من در مورد ایلان ماسک بپرسن، این نمایی از شخصیت واقعی ایلانه. در برابر همه اتفاقات مصممه و هرگز از شکست ترسی نداره و وارد عرصه فناوری‌های نوینی میشه که چالش‌های سرمایه‌ای شدیدی دارن و هر کسی نمیتونه باهاشون روبرو بشه. کار کردن با ایلان تجربه آسونی نیست. هرگز از کارش راضی نمیشه و همینطور از کار کسایی که در اطرافش هستن، چون فکر میکنه هر روز باید بیشتر و بیشتر کار کرد. هر روز خودش و آدمای اطرافش رو به جلو هل میده. نکته اینجاست که ایلان ماسک یه ماشینه و بقیه ما اینطور نیستیم. اما تو این ناراحتی و فشار کار با ایلان، یه نوع رشد پنهان شده که ارزش اون به اندازه تک تک قطره‌های خون و عرق ریختن شماست. رشدی که در هیچ جای دیگه وجود نداشته و یافت نمیشه و این فقط به خاطر وجود ایلان ماسک.